یعنی ما یه بار باید ویتامین د بخوری، خورشیده ویتامین د. خب وقتی که خورشید میتابه نگاه نمی کنه که اینجا کیست، کافر گبر به قول اینا، مجوس، یهودی، مسلمون، زرتشتی، مزدکی، مانوی، دیندار، نگاه نمی کنه که خورشید میتابه. زرتشت این گونه بود، میگفت من مهر رو گسترش میدم همه زرتشت ها و نگاه نمی کنم در هنگامه گسترش مهر و عشق و دوستی و خرد تو کیستی. میدونم که وقتی که به من برسی خردمند میشی. مثل الان شما در نظر بگیرید روز به روز داره بر خردگرایی در ایران و بازگشت به آیین کهن زیادتر میشه. به خاطر همین هر کسی که قاتل نباشه بچه ها، هر کسی که قتل مرتکب نشده باشه و به آیین کهن برگرده، تاریخ و تمدن 7000 ساله ایران رو، 7700 ساله میشه، حالا 8000 سال بیشتر، برو هر چی دلت میخواد بالاتر بهتر، هر که اینها رو عرض و احترام گذاشت و اومد ستایش کرد، یه کار خوب و مثبتی انجام داد، بچه ها ما دیگه باش دعوا نداریم فعلا ها. وقتی که اون روز برسه هر کسی مجازات میشه. الان حتی به بهانه توریسم و جهانگردی لایک، جهانگردی لایک غیر دینی، دارن آثار باستانی ایران مرمت میشه. یعقوب و لیث رو ما اینجا گفتیم چند سال پیش، خراب است، داره نابود میشه، درستش کردن، زیارتگاه شده، برید به یعقوب و لیث دیدن کنید، جاهای دیگه همینطور، تمام اردشیر پاپگان، تمام جایگاه های کهن پیش از اسلام ایران و بعد از اسلام مثل رودکی، حافظ، اینا که از قبل بوده، اون جایی که خراب شده بود داره ترمیم میشه و ترمیم شده و زیارتگاه میشه و گردشگاه میشه و شما بایستی اونجا برید و مراجعه کنید و ببینید که خداوند آریایی، آریایی، ایرانی، اوستایی